ادامه خبرها، زنان در ولایت فرا از ادامه درگیری ها در این ولایت خسته شدند. این بانوان میگویند بی توجهی دولت مرکزی به تامین امنیت و جلوگیری از فعالیت مخالفین مصالح دولت باعث شده تا زنان همیشه با جنگ و بارود روزگار خود را سپری کنند. این گزارش را همکارم خوشحال زلاند از ولایت فرا فرستاده است. افزایش درگیری ها در ولایت فرا باعث شده تا زنان بیشتر از همه آسیب ببینند. مریم فیضی یکی از بانوان انگشت شمار تحصیل یافته ولایت فرا هست که تا درجه ماستری تحصیل کرده. اما گلوی وی ناشی از جنگ های سنگین فرا پر از بغض و گریه است. او میگوید اکثریت زنان فرا به شمول وی بیشترین اوقات صداهای سنگین توپ و راکت را میشنوند. جامعه ما یک جامعه است که زندگی همراه با دود و بارود است، همراه با غم و غصه است. مردم ما خندیدن فراموش کردن. ما در جامعه زندگی میکنیم که آرزوی هر لحظه مردم بیشتر از هر نیاز دیگه صلح و آرامش است، به خاطر که اونا در خوف و هراس به سر میبرند. او میگوید وضعیت بد کنونی فرا و کشور قابل تحمل نیست و آنقدر دود و باروت وضعیت را پیچیده ساخته که افغان‌ها در آن راه خود را گم کرده است. این مسئله پیچیده است. اونقدر دست‌های مختلف در این مسئله دخیل است که مردهای ما ناتوان ماندن. از جهتی رئیس امور زنان فرا میگوید جنگ‌های خونبار نسبت به مردان از زنان بیشتر قربانی می‌گیرد. بنابراین به اظهارات وی خانومی در فرا یافت نخواهد شد که در جنگ‌های چند سال اخیر در آن پدر، برادر، شوهر و یا هم دیگر نزدیکان خانواده‌اش را از دست نداده باشد. اونا خسته از جنگ شده، خسته از زینارامی ها شده. میبینید چقدر روزانه جوانای ما بناحق تلف میشه، بدون کدام هدف تلف میشه. اینا کل دست به دست هم بده و چی مرده، چی زنه، چی خورده و چی کلان و به خاطر تامین سر در افغانستان کشا باشه. در همین حال امیر محمد ایوبی رئیس شورای صلح فرا میگوید نقش زنان در برقراری صلح بسیار مهم است و از این رو باید دولت زمینه تأمین امنیت آنها را مهیا کند. او میگوید جنگ های چند ماه گذشته آسیب های شدیدی را بر بانوان وارد کرده است. همین فرزندی که امروز در افغانستان چه عسکر است، چه طالب است، چه افغان کشته میشه، همین مربوط به مادر یا مربوط به یک خواهر یا مربوط به یک فرزند یا مربوط به همه میشه. پس به این صورت زنها میتونه در پروسه صلح نقشی بسیار به صدای داشته باشه. حتی زنها میتونه فرزندانشان که در جبهه های فیلن در می جنگه برای این دولت او برگم شیر خودتو بیل ندارم، شیر خودتو نمیبخشیم، همین جنگ ترک و جنگ بیفایده است. در چند ماه گذشته حدود 10 بانو در جریان درگیری ها و انفجار ماین های کنار جاده ای در ولایت فرا جان خود را از دست دادند. در کنار این مقام های محلی نیز تایید می کنند که ناامنی در این اواخر در فرا بیشتر شده است.